تقویت عضلات روح مهمترین ورزش کنترل ذهنه. روانشناسی امتحانی گرفتند، امتحان جالبی، تستیه، یعنی در واقع بررسی کردن کسانی که میخوان یه کاری رو انجام ندن، رفتارشون رو مطالعه کردن، چه کسانی موفق میشن یه کاری رو انجام ندن در حالی که اون کار رو دوست دارن. چند تا شیرینی گذاشتن جلوی چند تا دانش آموز و دوربین گذاشتن و از اتاق رفتن بیرون، گفتن که این شیرینی ها رو تا 1 ساعت نخورید، من بهتون جایزه میدیم. جایزه خوبی هم هست، خب میخواد اون جایزه رو بگیره. از این طرف این شیرینی هم چشمک میزنه، میگه باید منو بخورین. خب اینا مطالعه کردن کیا موفق میشن نخورن، کیا موفق نمیشن بخورن. وقت دیدن که کسانی که هی به شیرینی نگاه میکنن، هی میگن نه نباید بخورم، نه، آخر میخورن. کیا نمیخورن؟ کسانی که به شیرینی نگاه نمیکنن، روشونو میندازن اون یه جای دیگر رو نگاه میکنن. یعنی کنترل تمایلات رو از کنترل ذهن انجام میدن. اینا رو صدها مورد همینجوری تست کردن، دیدن کسانی که به موضوع فکر نمی کنن میتونن کنترل کنن خودشون رو. ذهن هر کجا رفت دل به دنبالش میره، دیگه تو نمیتونی دل رو کنترل کنی، ولی ذهن رو میشه کنترل کنی. ذهن رو که کنترل کردی رفتار رو هم کنترل خواهی کرد. جامعه ما در فرهنگ و سبک زندگیش عواملی وجود داره که ضد کنترل ذهنه. اوقات فراغت در زندگی شهری افزایش پیدا کرده. ابزار سرگرمی، ببینید سرگرمی اسمش روشه ها، معناش معلومه. سرگرمی یعنی ذهنشو گرم کرد، سرشو شیره مالی. ابزار سرگرمی افزایش پیدا کرده. قدیما اینقدر ابزار سرگرمی وجود نداشت. الان تو موبایلش 1000 جور بازی هست، کلی اخبار سرگرم کننده هست، انواع اپلیکیشن ها و انواع نرم افزارهایی که میاد. یه چیز جالب بهت نشون بدم، خاک بر سرت. میخوای ذهن منو مشغول کنی؟ میخواهی کم کم اراده به چی توجه کردن را در من از بین ببری؟ نه، یه چیز جالبه. میدونم اون خاک بر سر جالبه، نه حرام که نیست، باشه، هرزه میشه ذهنم. یا هنربا از این ور بکشه، یا هنربا از اون ور بکشه، یا هنربا. من اصلا چیز جالب نمیخوام نگاه کنم. افسار منو انداختن دست موبایل، میکشه این ور، میکشه. اصلا با حیوان اینجوری برخورد کنیم بعد این مدتی اعصابش خورد میشه. میگه خب چیه، دارم راهمو میرم، هی میکشه این ور. افسار رو باز کن بده بره. کس دیگه ذهن آدم رو اداره کنه چه اشکالی داره؟ اون کس دیگه اگر شخص شخیص پروردگار عالم باشد اون خوبه. حالا این افسار رو بدی دست خدا، قرآن بخونی، ببین باهات چی کار میکنه. به این موضوع توجه تو را جلب میکنه، میبرد قیامت به آن موضوع، بعد به این موضوع، بعد به آن موضوع. او چک و چونه تو رو دست خودش بگیره، بگه به این نگاه کن، به این نگاه کن. چی میشه؟ بعد یه مدتی آدم میشه ها. به این اینجوری نگاه کن، توجه تو جلب. قرآن هم میدونی که موضوع بندی به این سادگی نداره. یعنی یک تنوع زیبایی درش هست. یک موسیقی میبره بالا اوج بهش، میاره ته جهنم، میبره تو آدمای بد، میاره تو آدمای خوب. با قرآن سرگرم بشویم. توجهمان را قرآن به این چیز و آن چیز و آن چیز دیگر جلب بکنه. بعد چقدر جالبه تکنیک های کنترل ذهن در رفتارهای دینی ما. نماز تکراری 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 تکراری. برای چی؟ خدای تنوعی میذاشتی. حالا امروز حمد، شنبه ها حمد بخوانید، یک شنبه ها سوره ناس بخوانید. تنوع بدهید به تکرار سجده، به تکرار رکوع.
این بار 2 بار رکوع، 1 بار سجده. این بار 2 رکعت، بار دیگر 3 رکعت. 3 شنبه ها 3 رکعت، 4 شنبه ها 4 رکعت. تنوعی بده دیگه، کمی هم سلیقه خوبی. اصلا ما که نماز رو شروع میکنیم یه دفعه به خودمون میبینیم تموم شد، اینقدر حفظیم. میفرماید بیچاره اینو درست کردم برای کنترل ذهن، میخوام عوامل دیگر توجه تو را جلب نکنن، تو با قدرت ذهن خودت به چیزی توجه کن. کنترل ذهن برمیگرده به رفتار درونی، نتیجهش قدرت روحیه. بعد اگر کسی کنترل ذهن کرد، قدرت روحی پیدا کرد، خب در عرصه دانش دانشمند خواهد شد، در عرصه عمل خلاقیت پیدا خواهد کرد و